به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام و نور به یکایک شما هم مسیرهای معنوی. من علیرضا قنوی هستم. بسیار زیاد سپاسگزار خدای مهربانم هستم که این وقت و انرژی رو به من داد که با یک ویدیو و یک آگاهی دیگه در کنار شما عزیزانم باشم. توی این ویدیو قرار راجع به تمرکز صحبت کنیم، راجع به توجه صحبت کنیم. دوستان خیلی مهمه، خیلی حرفایی که داخل این ویدیو میخوام بزنم مهمه. من از خدای مهربان میخوام کمک کنه هممون رو که این آگاهی ها رو نوش کنیم، نه صرفا گوش کنیم. این آگاهی ها رو پیاده کنیم در زندگی، جدی بگیریمش. نسخه گذشته شما هنوز داره روی زندگیتون حکومت میکنه. همون گذشته‌ای که فکر میکنی تموم شده، همون خاطرات، همون ترس‌ها، همون نگرانی‌ها، همون حرفایی که سالها پیش خودت باور کردی، خب اونا هنوز دارن توجهت رو میخورن. اینجاست که بیشتر آدم‌ها اشتباه میکنن، فکر میکنن مشکلشون اینه که مثلا قانون جذب رو بلد نیستن، یا تکنیک تصویرسازی رو درست انجام نمیدن، یا مثلا عبارت‌های تأکیدی که به کار میبرن ضعیفه. اما بچه واقعیت اینه که بیشتر انرژیشون اصلا برای ساختن آینده مصرف نمیشه، داره صرف نگه داشتن گذشته میشه. خب اجازه بدید که من براتون یه مثال بزنم. فرض کن هر روز میخوای روی هدف تمرکز کنی، مثلا میخوای کسب و کارت رشد کنه، اما همزمان توی ذهنت یه صدای قدیمی مدام میاد میگه که اگه شکست بخوری چی؟ اگه مثل دفعه قبل بشه چی؟ اگه پولت از بین بره چی؟ اگه مردم مسخرت کنن چی؟ تو فکر میکنی داری روی موفقیت تمرکز میکنی، اما در واقع بیشتر توجهت روی ترس از شکست متمرکزه و همون داره رشد میکنه. چون توجه دوستان قانون جهانه، مثل نورافکنه، هر جا بتابه همون قسمت بزرگتر میشه، بیشتر دیده میشه. برای همین میبینی بعضی آدما سالها دارن روی خودشون کار میکنن اما تغییر بزرگ اتفاق نمیفته، چون فقط 5% شاید هم کمتر، حتی خب شاید کمتر از 5% توجهشون روی چیزی که دوست دارن به دست بیارن میذارن و 95% بقیه روی چیزی متمرکزه که ازش میترسن. و جهان بین ترس و خواسته فرق نمیذاره، فقط میبینه انرژی و توجهت کجاه. برای همین باید از خودت یه سوال مهم بپرسی: بیشتر توجه من تا به این لحظه، اصلا همین امروز، کجا رفته؟ بچه بهش فکر کنید. همین الان خواهش میکنم واقعا کجا رفته؟ روی فرصت ها یا روی مشکلات؟ بهش فکر کنید دوست من. روی فراوانی یا روی کمبود؟ روی چیزی که میخوام بسازم یا روی چیزی که نمیخوام اتفاق بیفته؟ امروز واقعا تمرکزتون کدوم قسمت متمرکز بود؟ چون هر کدوم رو بیشتر نگاه کنی همون قوی تر میشه در زندگیتون. و بیشتر مردم فکر میکنن توجهشون دست خودشونه، اما اینطور نیست دوست من. وقتی صبح از خواب بیدار میشی و مستقیم میری سمت گوشی، وقتی هر چند دقیقه یه بار اینستاگرام رو چک میکنی، وقتی مدام خبرهای منفی میخونی، وقتی ساعتها درگیر حاشیه زندگی آدمهای اطرافت، آدمهای دیگه، حتی غریبه ها میشی، در واقع داری سرمایه اصلی زندگیت رو خرج میکنی. سرمایه‌ای که از پول هم ارزشمندتره، توجه شماست. و کسی که توجهش رو کنترل نکنه دیر یا زود واقعیتش رو هم از دست میده. برای همین قبل از اینکه بخوای زندگی جدیدی بسازی، اول باید یاد بگیری توجهت رو پس بگیری از شبکه‌های اجتماعی، از ترسا، از نگرانی‌های تکراری، افکار تکراری، از داستان‌های قدیمی ذهنت. چون تا وقتی توجهت آزاد نشه، هیچ قانونی، هیچ تکنیکی قدرت واقعی خودش رو نشون نمیده. و این همون چیزیه که بیشتر آدما هیچ وقت تا انتهای زندگیشون متوجهش نمیشن. خیلی موضوع مهمیه. همونطور که گفتم
بیش از 90% چیزایی که روی اونها تمرکز میکنی به صورت خودکار اتفاق میفتن، مثل کروز کنترل ماشینه. خب یعنی انتخاب آگاهانه شما نیست، سالها تکرار مسیرهایی توی ذهنت ساخته که الان خودشون دارن تو رو هدایت میکنن. شما یه جنگل رو تصور کن، داخل اون جنگل مسیرهایی وجود داره که صدها هزار بار ازشون عبور کردی، کاملا صاف شده، کاملا بازه، یعنی اصلا مشخصه که آقا این مسیری که من هزاران بار رفتم، صدها هزار بار رفتم. حالا توجه تو مثل یک توپ نورانیه که توی اون جنگل داره حرکت میکنه. خب این توپ نورانی به صورت پیشفرض نمیره خب سمت در واقع جاهایی که کلی علف هرز و دار و درخت و انگار مسیر بسته است. خب سمت راحت ترین مسیر میره به طور پیشفرض. خب نمیاد بررسی کنه این مسیر خوبه، اون مسیر بهتره، این بده، نه، فقط میره جایی که قبلا بارها اومدی و رفتی. فرض کن اون مسیر قدیمی تو مثلا تو فکرت چیه؟ اینه که من خیلی سخت کار میکنم ولی انگار رو به جلو نیستم، انگار پیشرفت نمیکنم. یا مثلا این مسیر رو 1000 بار رفته که یه جای کار من همیشه مشکل داره، چرا هیچ وقت سد نمیشه؟ یا حالا هزاران افکار دیگه که اصلا میتونیم تا ماها راجبش صحبت کنیم. خب یعنی خودتون باید تشخیص بدید. این مسیر رو اونقدر تکرار کردی که حتی قبل از اینکه کامل بخوای بیدار بشی ذهن شما واردش میشه. صبح که چشم باز میکنی قبل از اینکه حتی یک تصمیم آگاهانه گرفته باشی نصف راه رو توی همین مسیر رفتی و همزمان احساسات و انتظاراتی رو تولید میکنی که متعلق به همون فرکانسه. اما مسیر جدید، مسیر نسخه بعدی تو، نسخه ثروتمندتر، نسخه موفقتر، نسخه‌ای که در جریان با زندگی حرکت میکنه، تقریبا دست نخورده مونده، پر از علف هرزه. برای همین وقتی توی تمرین ها، تکنیک ها یا مثلا کارهای درونی که داری انجام میدی سعی میکنی که وارد اون مثلا خود جدیدت بشی، سعی میکنی یک چیز درونی رو تغییر بدی، سیستم دوباره برمیگرده عقب. دقیقاً به همین دلیل که گاهی عبارت‌های تأکیدی، جمله‌های مثبت، نمیدونم تصویرسازی‌ها، قانون جذب، هر آن چیزی که تا الان یاد گرفتی تو خالی به نظر میاد. تو جلوی مسیر جدید ایستادی و داری کلمات رو تکرار میکنی، آگاهی‌ها رو فقط گوش میدی، قروی اینجا اینو گفت، قروی اینجا این حرفو زد، قانون اینه، قانون اونه. جلوی مسیر جدید ایستادی و فقط داری اینو تکرار میکنی، حرکتی در کار نیست. کل سیستم عصبیت هنوز به سمت جاده قدیمیه. کلمات جدید بچه‌ها، کلمات جدید، عبارت‌های تأکیدی جدید، هر قانون جدیدی که شما بخواید پیاده کنید اگر حرکت نداشته باشه هیچ مسیر جدیدی برای شما نمیسازه. این جمله من رو به خاطر داشته باشید. توجه تکرار شونده‌ای که با احساس همراه باشه مسیر جدید میسازه. چرا؟ چون توجه همراه با احساس اقدام میاره. پس سوال اینه چطور واقعا وارد مسیر جدید بشی؟ اولین کاری که باید انجام بدی اینه توجهت رو به درون برگردونی. سالها من روزی بچه چند مرتبه آمار و ارقام و نمیدونم امروز چقدر در آوردم و اینا رو چک میکردم، بازدیدا، درآمدا، اعداد، درگیر اینجور چیزا بودم. نه برای صرفا اطلاعات گرفتن، بررسی کردن خودم، برای اجازه گرفتن بودش. هر بار که عددها پایین تر از چیزی بود که توی ذهنم تصور کرده بودم، خب اون حس همیشگی میمن سراغم که هنوز نرسیدم، هنوز کافی نیست، هنوز موفق نشدم، ای بابا من اصلا نمیتونم موفق بشم. بعد با همون حس میرفتم سراغ در واقع به اصطلاح کار بعدی. در واقع داشتم اجازه میدادم دنیای بیرون
تعیین کنه امروز با چه فرکانسی زندگی کنم. اما تغییر از یه جای خیلی ساده شروع میشه. قبل از خلق کردن، چک کردن رو شما باید متوقف کنید. چک کردن هر چیزی رو. قبل از خلق کردن منظورم چیه؟ قبل از بیدار شدن. خب و به جاش چند دقیقه من خودم به شخص می نشستم، سعی می کردم حس کنم نسخه ای از خودم که همین الان کارهای موفق خلق میکنه چه احساسی داره. اون نسخه موفق علیرضا قروی چه احساسی داره، الان به چی فکر میکنه. قبل از روشن کردن صفحه گوشی، قبل از نوشتن اولین جمله محتوام، خب اول اون واقعیت رو درون خودم می ساختم، اون علیرضایی که به نسخه موفق خودش رسیده رو می ساختم و بعد شروع می کردم به محتوا نوشتن، بعد شروع می کردم به کار کردن توی حالا کار املاک بوده، زمین بوده، خرید و فروش بوده، ساخت و ساز بوده، هر چی که بوده، خودم توی بیزنس گل فروشیم بوده، هر چیزی تو هر فضایی که بودم اول به این فکر میکردم نسخه موفق من چطور فکر میکنه. حتی قبل از ضبط بچه همین ویدیو ظهر بودش، رفتم یه جای سرشار از حس خوب، ریلکس کردم، ذهنم رو آزاد کردم. دوستان، آینه هیچ وقت بهت نمیگه تو کی هستی، این تویی که به آینه میگی کی هستی. از لحظه ای که دیگه از آینه اجازه نگرفتم کارم تغییر کرد. حتی ممکنه همون کارهای همیشگی رو انجام بدم خب، اما نتیجه کاملا یه متفاوته. مثلا من با ارتعاش خاصی پادکستام یا همین ویدیوهایی که دارم رکورد میکنم رو رکورد میکنم براتون. برای همین این ارتعاش نسخه موفق داره روی این در واقع جمعیت اثر میذاره، نتیجه جدید خلق میکنه. خب حالا بریم به بخش مهم قانون. گفتیم توجهت رو به درون برگردون. بریم یکم جلوتر. در طول روز بچه‌ها من تمام درخواستم از شما اینه، اگر واقعا میخواید توی زندگیتون موفقیت رو بچشید، طعم آزادی، استقلال زمانی، استقلال مالی، استقلال در هر زمینه از زندگیتون رو بچشید، به خانواده‌تون کمک کنید، به دست همسرتون رو بگیرید، بهترین تفریحات، رستوران، هر جوری که دوست دارید زندگی کنید. و این خیلی حالا راجع به جذب مشترک تامی صحبت میکنم، ولی الان من راجع به شخص شما دارم صحبت میکنم، یعنی یک موفقیت شخصی، خب فردی. ازتون میخوام در طول روز مدام توجهت رو بگیرید و برگردونید. همین تمام مهارت خلق کردن تو همینه، بارها و بارها، لحظه به لحظه. ببین توجهت کجا رفت، بعد برش گردون. دلیل اینکه بیشتر آدما این کارو نمیکنن اینه که وقتی توجهشون دزدیده میشه اصلا متوجه نمیشن، حس میکنن موضوعی که دارن بهش مثلا توجه میکنن واقعا یه موضوع مهمیه، حس میکنن این مشکل الان نیاز به توجه کامل داره. و این دقیقا همون تله‌ایه که متاسفانه اسیرش میشیم دیگه. یعنی اونایی که حالا پشت پرده اینستاگرام و سوشال مدیا و هر جایی که هستن هدف همینه. و من تعداد کمی از مخاطبام رو حتی یعنی نمیگم تمام، تعداد کمی از مردم کشورم یا دنیا رو، تعداد کمی از مخاطبام رو میتونم بیدار کنم نسبت به این قضیه. خب افکار منفی فوری به نظر میاد، شک‌های تو منطقی به نظر میاد، اضطراب در مورد پول و اعداد انگار یه حس مسئولانه بهت میده. من ازت میخوام توجهت رو بگیر برگردون، بگیر برگردون، بگیر برگردون، مدام و لحظه به لحظه بعد این کار رو انجام بدی. برای همین اگر این کار نکنی متوجهش نمیشی. 10 دقیقه میگذره، 1 ساعت میگذره، گاهی کل روزت میگذره، بعد میگه ای بابا بیخیال، امروز هم خراب شد، از فردا دوباره شروع میکنم. و این کار جواب نمیده هیچ وقت بهت. پس هر وقت وسط روز اون افت انرژی رو حس کردی، اون پیام‌های همیشگی افکارت رو حس کردی، قبل از هر کاری فقط از خودت یه سوال بپرس: نسخه ای از من که همین الان به خواستش رسیده
آیا الان روی این موضوع تمرکز میکنه که من دارم تمرکز میکنم؟ و تقریبا همیشه جواب نه. خیلی جالبه. اون نسخه موفق روی مشکل گیر نکرده، روی ساختن راه حل تمرکز کرده. پس توجهتو برگردون، نفس بکش، آروم شو. خب قرار نیست ما وانمود کنیم که ادا در بیاریم، نه مشکلی وجود نداره، بلکه برای اینکه انتخاب کنی کدوم نسخه از تو قراره با این شرایط روبرو بشه، ما داریم این کارو میکنیم. نسخه موفق تو یا نسخه الان تو که نتونست به اون جایگاهی که لایقش دست پیدا کنه. اگر لازم شد روزی بچه‌ها صدها بار باید هی اینو بگیری برگردونی، توجه بگیر برگردون، بگیر برگردون، بگیر. مهم نیست تعدادش چقدره، فقط باید هر بار این کار رو انجام بدی. چون هر بار که توجهت رو برمیگردونی داری مسیر جدید رو تو اون جنگله کمی صافتر میکنی. دقیقاً اینطوری مسیرهای جدید ساخته میشن. خب یا اگر بخوام یه مسیر بهتر از این رو هم بهتون پیشنهاد بدم، اگر واقعاً اراده ذهنی خوبی داری، که من میدونم شمایی که دارید این ویدیو رو مشاهده میکنید قطعاً دارید، 3 روز کامل روی این موضوع بچه‌ها کار کنید. یعنی یه تمرین میخوام بهتون معرفی کنم، ریست 72 ساعته هستش. 3 روز، نه اینکه بخوای کل زندگیت رو زیر و رو کنی. 72 ساعت. اگر کسب و کاری داری، این تمرین این شکلیه دوست من. 3 روز آمار درآمدت رو چک نکن. دقت کن چرا دارم اینو میگم. من نمیگم داده ها مهم نیستن، اطلاعات، دیتا ها مهم نیستن، گاهی باید آمار رو بررسی کنی، اما به جرئت میگم 99% مواقع تو برای تصمیم گیری و اصلاح یا مثلا چیزهای دیگه نمیری سراغ آمار، داری میری سراغ آمار تا ارزش خودت رو اندازه بگیری. داری اجازه میدی یه عدد تعیین کنه امروز چه حسی نسبت به خودت داشته باشی. دوست من، هر بار که عدد پایین‌تر باشه، پایین‌تر از حالا اون چیزی که تو سر خودت باشه، شروع میکنی نتیجه گیری کردن در مورد خودت، شروع میکنی حرف زدن راجع به خودت. ای بابا من خراب کردم، گند زدم، کافی نیستم، کارم خوب نیست، چرا پس من نمیتونم، من موفق نمیشم. بعد تمام روزت رو با همون فرکانس داری زندگی میکنی. اینجاست که باید این چرخه بچه‌ها متوقف بشه. و همینطور دست از چک کردن مداوم رقبا خواهش میکنم. این خیلی مهمه. باید یاد بگیرید نیازی نیست رقباتون رو مداوم چک کنید، مدام سر بزنید. هر حوزه‌ای که هستید اخبار منفی رو کنار بذارید، دعواهایی که توی کامنت ها میشه رو کنار بذارید. من این رو دارم برای کسایی میگم که میخوان خالق اتفاقات زندگیشون باشن. گاهی وقتا طرف میخواد یه چیز جالبی رو تجربه کنه، یه چیز فانی رو تجربه کنه، خب میره کامنت میکنه. ولی اگر خودت رو میخوای بندازی تو مسیری که خلق رو تجربه کنی، این چیزی که میگم رو باید رعایت کنی. فان نداریم، ما مسیر جدی داریم. فان برای زمانیه که من بخوام خودم ریلکس کنم، من بخوام حتی شده 2 تا ویدیوی خنده دارم ببینم ولی با انگیزه و با حال خوب کارم رو شروع کنم. یعنی به جای این کامنت خوندن ها، خبر خوندن ها، چک کردن رقبا و اینجور چیزا، بیا 30 دقیقه اول روزت رو، خدا شاهده این کارو من هر موقع بخوام خلق کنم این کار رو انجام میدم. 30 دقیقه اول روزت رو، حالا من یه سری ویدیو هم راجع به در آینده اول صبح صحبت میکنم، رکورد میکنم براتون. اون زمانی که هنوز چشمات رو نمیتونی باز کنی ولی میدونی که تایم بیداریه، اونجا باید چیکار کنی؟ راجع به انشالله اگر فرصت بشه صحبت میکنیم اگر یادم نره. البته من داخل کانال تلگرام صحبت داشتم بارها و بارها، حالا نمیدونم توی دوره هامون بوده یا رایگان، به پادکست های رایگان بوده، ولی بارها صحبت داشتم. انشالله توی یوتیوب هم صحبت میکنیم. 30 دقیقه اول روزت رو که الان داری صرف گوشی میکنی، بیای به خودت اختصاص بدی. 30 دقیقه‌ای که هیچ چیز خارجی وارد ذهنت نشه، نه چک کردن،
نه مصرف کردن محتواهای بقیه، نه جواب دادن، نه واکنش نشون دادن. دوست من خب فقط خودت باشی و تصمیم بگیری امروز کی هستی، قبل از اینکه دنیا بخواد بهت بگه که کی تو. خب یه چیزی بخون یا یه فایلی از خودمون رو گوش کن که ذهنت رو گسترش بده، روی یه تصویر جدید از خودت تمرکز کن و از همه مهمتر حسش کن. یا حتی یه پاراگراف بنویس. این خیلی من این کار رو انجام میدادم. یه پاراگراف بنویس از زبان نسخه ای از خودت که همین الان به خواستش رسیده. داری به خودت یه نامه مینویسی. من واقعا میخوام تو یه کاری انجام بدی که دوستش داری. خب هدفم اینه، حتی اگر فقط یه پیاده روی ساده باشه، تو این 30 دقیقه یه کاری رو انجام بده که دوستش داری، چیزی که باعث بشه فرکانس عشق، آرامش، توجه درونی در تو فعال بشه. 30 دقیقه، فقط 30 دقیقه ساختن مسیر جدید، فقط در 30 دقیقه قبل از اینکه چیزی تو رو دوباره وارد مسیر قدیمیت بکنه، خودت باید جلوش رو بگیری. چند نفر از شما عزیزان، حالا که تا انتهای این ویدیو همراه من بودی، حاضر این کارهایی که گفتم رو انجام بده؟ من کامنتاتون رو میخونم، نظراتتون رو میخونم، انرژی های خوبتون رو دریافت میکنم و از بین کامنت ها یکی رو برای مشاوره رایگان انتخاب میکنم. پس اگر نیازه یه بار دیگه این ویدیو رو از اول ببینید، اگر نه با تمرکز کافی گوش کردی حتما نظرتون رو کامنت کنید. انشالله که قسمت هر اون کسی که خداوند انتخاب کنه به دلمون بندازه. در پناه حق باشید. یا علی مدد. خدا نگهدار.